ریاضیاتی که ما تو مدرسه میخونیم و حتی دانشگاه واقعا حق مطلب علم ریاضیات رو ادا نمی‌کنن، چون ما فقط گوشه‌ای از اونو میبینیم، در صورتی که ریاضیات به عنوان یک کل موضوعی بسیار گسترده و به طرز شگفت‌انگیزی متنوع است. مشابه این ویدیو رو قبلا تو کانال متباز داشتیم، ولی صادقانه چون اون موقع ادیت خوبی نداشتم به دل خودم نشسته بود. توی این ویدیو میخوایم یه نقشه کلی از ریاضیات رو داشته باشیم و هر چیزی که یه ربطی به ریاضیات پیدا میکنه رو تو نقشمون قرار بدیم. پس همراه من باشیم برای یه ویدیوی جذاب. من سبام و اینجا متبازه. تاریخ ریاضیات. از این سری میگذرم چون خوشبختانه در ویدیوی قبلی مفصل در موردش حرف زدیم، ولی یه خلاصه اینجا میگم. از همون ابتدای کار شروع میکنیم. خاستگاه ریاضی در شمارش نهفته است. در واقع شمارش فقط یک ویژگی انسانی نیست. حیوانات هم قادر به شمارش هستند. شواهدی هم از انسان‌های ماقبل تاریخ هست که روی استخوان‌ها علامت‌های شمارش رو ایجاد کرده بودند. در طول تاریخ هم نوآوری‌های متعددی رخ داده. مصری‌ها اولین معادله رو نوشتن، یونانیان باستان در حوزه‌های مختلفی مثل هندسه و عددشناسی پیشرفت‌های بزرگی کردند. اعداد منفی از چین اختراع شدند، عدد صفر برای نخستین بار در هند به عنوان یک عدد مورد استفاده قرار گرفت و بعد دوران طلایی اسلام که ریاضیدانان ایرانی پیشرفت‌های بیشتری ایجاد کردند، مثل نوشتن اولین کتاب درباره جبر. بعدش ریاضیات رفت به اروپا و در دوران رنسانس شکوفا شد. خب مسلماً تاریخ ریاضیات فراتر از چیزیه که الان گفتم، ولی میخوایم بریم به دوران مدرن ریاضیات و به ریاضیاتی که امروزه میشناسیم بپردازیم. ریاضیات مدرن. به طور کلی میتونی ریاضیات مدرن رو به دو بخش تقسیم کنیم. ریاضیات محض یعنی مطالعه ریاضیات به خاطر خود ریاضیات و ریاضیات کاربردی یعنی جایی که ریاضیات به حل یک مسئله واقعی در جهان کمک میکنه. اما بین این دوتا همپوشانی‌های زیادی وجود داره. یعنی دوتا مجموعه کاملا جدا از هم نیستن. در واقع بارها در تاریخ پیش اومده که کسی فقط از روی کنجکاوی وارد یک قسمت از دنیای ناشناخته ریاضیات شده و بعد از اون مجموعه‌ای از شاخه‌های جدید ریاضیات رو خلق کرده که در ابتدا ممکنه فقط براش حس زیبایی شناسی داشته باشه و ظاهراً هیچ کاربرد مفیدی هم اون زمان نداشته باشه. اما بعدها مثلا 100 سال بعدش یکی پیدا شده فهمیده این نظریه قدیمی که در دسته ریاضیات محض بوده دقیقاً همون چیزیه که برای حل یک مسئله در دنیای واقعی نیاز داره. و در مورد ریاضیات این واقعاً فوق‌العاده است. و این میتونه یه پاسخ به کسایی باشه که میگن مثلا این قسمت ریاضی به چه دردی میخوره. پس این اتفاق بارها رخ داده که در یک دوره یه چیزی فقط جنبه انتزاعی داشته ولی چند قرن بعدش بسیار کاربردی از آب در میاد. اما خب باید اینم اشاره کنم که بخشی از قسمت‌های ریاضیات محض ممکنه به تنهایی کاربرد لحظه‌ای نداشته باشن ولی بسیار ارزشمندن، چون دارای زیبایی و ظرافتی هستند که تقریباً تبدیل میشن به یه اثر هنری. خب دیگه حالا از این تعریف و تمجیدا بگذریم و بریم سراغ اصل مطلب. ریاضیات محض از چندین بخش کلی تشکیل شده. اولیش دستگاه‌های عددیه. پس اولین جایی که روی نقشه واردش میشیم دنیای اعداده، چون ریاضیات از ساده ترین کار انسانی یعنی شمردن شروع شد. زیر شاخه‌های دستگاه‌های عددی. اعداد طبیعی. اول از همه از اعداد طبیعی شروع می‌کنیم. همون اعدادی که برای شمردن استفاده می‌کنیم. 1، 2، 3، 4 و تا بی نهایت. ولی وقتی بخوایم کمبود، بدهی یا اعداد زیر صفر رو نشون بدیم، اعداد طبیعی کافی نیستن. اینجاست که اعداد صحیح وارد میشن. مجموعه‌ای که شامل اعداد مثبت، منفی و صفره.
بعد وارد اعداد گویا میشیم، اعدادی که میشه اونا رو به شکل کسر نوشت. اما باز هم همه عددها اینطوری نیستن. عددهایی مثل رادیکال 2 یا پی رو دقیق نمیشه به صورت کسر نوشت و این ما رو وارد دنیای اعداد حقیقی میکنه. و بعد ریاضیات حتی از اینم جلوتر میره و به اعداد مختلط میرسه. اعدادی که بخشی از اونا حقیقی و بخشی موهومی هستن، مثل A به اضافه BI. و در نهایت مطالعه دستگاه‌های عددی ما رو به یکی از شگفت‌انگیزترین مفاهیم ریاضی میرسونه، یعنی بی‌نهایت. جایی که متوجه میشیم حتی همه بی‌نهایت‌ها هم با یکدیگر برابر نیستن و بعضی از اونا از بعضی دیگه بزرگترن. اما ریاضیات فقط به خود اعداد محدود نمیشه. بعد از شناخت عددها، سوال بعدی اینه که این اعداد چجوری با هم رابطه برقرار میکنن و چه ساختارهایی میسازن. اینجاست که وارد بخش بعدی میشیم، یعنی ساختارها. جبر. اگر حساب رو با کار کردن با عددهای مشخص بدونیم، جبر یه قدم فراتر میره و با نمادها و متغیرها کار میکنه. در جبر به جای اینکه فقط بنویسیم 3 به اضافه 5 برابر 8 میتونیم بنویسیم x به اضافه 5 برابر 8 و سوال اینه که x چیه؟ شاید با این مثالی که زدم ساده به نظر برسه، اما همین ایده جایگزین کردن عددها با نمادها یکی از بزرگترین جهش‌های تاریخ ریاضیات بود. جبر شبیه اینه که به جای صحبت کردن درباره یک عدد خاص، درباره همه عددهای ممکن به طور همزمان حرف بزنیم. پس جبر به ما یاد میده چطور با متغیرها و معادلات کار کنیم. اما بسیاری از مسائل دنیای واقعی فقط یک عدد یا یک معادله ندارن. اونا شامل چندین کمیت هستن که همزمان با هم در ارتباطن. اینجاست که وارد جبر خطی میشیم. جبر خطی شاخه از ریاضیاته که با بردارها، ماتریسها و دستگاه‌های معادلات سر و کار داره. اگر جبر معمولی رو زبان کار کردن با متغیرها بدونیم، جبر خطی زبان توصیف فضاهای چندبعدیه. در این شاخه از ریاضیات با بردارها آشنا میشیم، چیزهایی که علاوه بر اندازه جهت هم دارن. همچنین با ماتریس ها سر و کار داریم، جدولهایی از اعداد که میتونن اطلاعات پیچیده رو به شکل منظمی نمایش بدن و روی بردارها اثر بذارن. پس ایده اصلی جبر خطی اینه که روابط بین تعداد زیادی متغیر رو به طور همزمان بررسی کنیم. مثلا اگر بخوایم مسیر یک ماهواره، شبکه برق یک شهر یا حتی ارتباط میلیون‌ها داده رو تحلیل کنیم، جبر معمولی کافی نیست و به ابزارهای جبر خطی نیاز داریم. جبر خطی بیشتر روی روابط بین متغیرها تمرکز داره. اما حالا دوباره به خود عددها برمیگردیم. این بار نه برای انجام محاسبات، بلکه برای کشف الگوها و رازهای پنهان در دل اونا. حالا بریم سراغ بخش سوم. نظریه اعداد، Number Theory. نظریه اعداد شاخه از ریاضیاته که به مطالعه ویژگی‌ها و رفتار اعداد، به ویژه اعداد صحیح میپردازه. در نگاه اول شاید به نظر برسه عددها چیز خاصی ندارن، اما ریاضیدانا قرن‌هاست که در دل اونها الگوهای عجیب و پرسش‌های حل نشده رو پیدا می‌کنن. یکی از مهمترین موضوعات این شاخه اعداد اولن. اعداد اول رو میشه آجرهای سازنده دنیای اعداد دونست. شاید نظریه اعداد در ابتدا کاملا انتزاعی به نظر برسه، اما امروزه یکی از پایه‌های اصلی رمزنگاری و امنیت اینترنته. پس نظریه اعداد روی خود اعداد تمرکز داره، اما حالا میخوایم ببینیم وقتی اشیا رو میشمریم، مرتب میکنیم و کنار هم قرارشون میدیم چه الگوهایی به وجود میان. اینجاست که وارد دنیای ترکیبیات میشیم.
ترکیبیات شاخه از ریاضیاتی که درباره شمارش، چیدمان و انتخاب صحبت میکنه. ترکیبیات به دنبال پیدا کردن الگوها در مجموعه های گسسته است. یعنی چیزهایی که میشه اونا رو شمرد. برای همین در این شاخه با ساختارهایی مثل گراف، نمودارهای درختی، شبکه‌ها و مسیرها زیاد سر و کار داریم. پس ترکیبیات به ما نشون میده که چطور اشیا رو بشمریم و مرتب کنیم. اما گاهی مهمتر از خود اشیا تغییراتیه که میتونیم روشون انجام بدیم و همین ما رو به دنیای تقارن‌ها و نظریه گروه‌ها میرسونه. نظریه گروه‌ها، گروپ تئوری. نظریه گروه‌ها شاخه از ریاضیاته که به مطالعه تقارن و تبدیل‌ها میپردازه. در اینجا به جای تمرکز روی خود اشیا، روی کارهایی که میتونیم روشون انجام بدیم تمرکز میکنیم. مثل چرخوندن یک مربع، بازتاب یک شکل در آینه، جابجا کردن قطعات یک پازل. همه اینا نوعی تبدیل هستند. مثلا مکعب روبیک یکی از معروفترین مثالهای نظریه گروه هاست. پس نظریه گروه ها روی تقارن‌ها و تبدیل‌ها تمرکز داره. اما گاهی مسئله تغییر دادن اشیا نیست، بلکه مرتب کردن و مقایسه اوناست. اینجاست که وارد نظریه ترتیب میشیم. نظریه ترتیب شاخه از ریاضیاته که بررسی میکنه چجوری میشه عناصر یک مجموعه رو بر اساس یک رابطه مشخص مرتب یا مقایسه کرد. ساده ترین مثالش مرتب کردن اعداد از کوچیک به بزرگه. 1، 2، 3 الی آخر. در اینجا رابطه کوچیک‌تر بودن یک ترتیب ایجاد کرده. البته بگم این نظریه فقط در مورد اعداد نیست. میتونه در مورد قد افراد، کتاب‌ها و خیلی چیزای دیگه هم باشه. تا اینجا با دو بخش ساختارها و اعداد و روابط بینشون سر و کار داشتیم. اما حالا وارد دسته جدیدی از ریاضیات میشیم. بخشی که به شکل‌ها، فاصله‌ها و فضاها میپردازه. بخش سوم، فضاها. اولین ایستگاه این قلمرو هندسه است. یکی از قدیمی ترین شاخه‌های ریاضیاته که به مطالعه شکل‌ها، اندازه‌ها و موقعیت اجسام در فضا می‌پردازه. در واقع هندسه از یک نیاز کاملاً عملی به وجود اومده. انسان‌ها می‌خواستن زمین‌هاشون رو اندازه بگیرن، ساختمون بسازن و فاصله‌ها رو محاسبه کنن. یکی از معروفترین نتایج هندسی هم قضیه فیثاغورسه. رابطه‌ای که بیش از 2000 سال پیش کشف شده. هندسه به ما کمک میکنه شکل‌ها و فضاها رو بشناسیم. اما یکی از مهمترین شکل‌های هندسی یعنی مثلث اونقدر اهمیت داشت که شاخه‌ای جداگونه از ریاضیات برای مطالعه‌اش به وجود اومد. یعنی مثلثات. مثلثات شاخه از ریاضیاته که رابطه بین اضلاع و زوایای مثلث رو بررسی میکنه. شاید تو مدرسه با سینوس و کوسینوس و تانژانت آشنا شده باشی. اینا بخش‌هایی از مثلثاتن که برای اندازه‌گیری فواصل، ارتفاعها و جهت‌ها مورد استفاده قرار میگیرن. مثلا قبل از اختراع ماهواره‌ها و GPS، دریانوردا با استفاده از ستاره‌ها و مثلثات موقعیت خودشونو در اقیانوس پیدا می‌کردن. اما دنیای واقعی همیشه از مثلث‌ها و دایره‌های کامل ساخته نشده. طبیعت پر از شکل‌های پیچیده و نامنظمیه که برای توصیف اونا به ابزارهای جدیدی نیاز داریم. یکی از این ابزارها هندسه فراکتالیه. هندسه فراکتالی به مطالعه شکل‌هایی می‌پردازه که در نگاه اول بسیار پیچیده و نامنظم به نظر می‌رسن. اما در دل این پیچیدگی یک الگوی تکرار شونده وجود داره. مهمترین ویژگی فراکتال‌ها خود متشابهیه. self similarity. یعنی اگر روی بخشی از شکل زوم کنیم
دوباره شکلی شبیه به کل شکل رو میبینیم. مثلا تصور کن از یه شاخه درخت عکس بگیری. اگر روی یکی از شاخه‌های کوچیک‌تر زوم کنی، اون شاخه هم شبیه یه درخت کوچیکه. و این تکرار الگو در مقیاس‌های مختلف یکی از ویژگی‌های اصلی فراکتال هاست. مثال‌های زیادی از فراکتال در طبیعت وجود داره، مثل رعد و برق، خطوط ساحلی، رگ‌های خونی و خیلی چیزای دیگه هم هست که برای آشنایی بیشتر میتونین برید ویدیوی فراکتال ها در کانال متباز رو ببینید. بگم فراکتال ها فقط چیزهایی نیستن که در طبیعت وجود دارن. ریاضیدانا هم فراکتال های معروفی ساختن، مثل مثلث سرپینسکی، برفدانه کوخ و خیلی چیزای دیگه. فراکتال ها روی الگوها و شکل های پیچیده تمرکز دارن. اما حالا میخوایم سراغ ویژگی هایی بریم که حتی با کشیدن، خم کردن و تغییر شکل دادن جسم هم از بین نمیرن. اینجاست که وارد دنیای توپولوژی میشیم. توپولوژی شاخه از ریاضیاته که به جای اندازه، زاویه یا فاصله به ویژگی‌های بنیادی شکل میپردازه. در توپولوژی اجازه داری یه شکل رو از دو طرف بکشی، خم کنی، مچاله کنی، اما اجازه نداری پارش کنی یا دو قسمتش رو به هم بچسبونی. به همین دلیل هم هستش که گاهی به توپولوژی هندسه لاستیکی هم میگن. مثال‌های معروف از توپولوژی: از دیدگاه توپولوژی یک فنجون قهوه و یک دونات تفاوتی با هم ندارن، چون هر دو دقیقاً یه سوراخ دارن. اگر فنجون ما از جنس لاستیک باشه، میتونیم بدون پاره کردنش اونو کم کم شبیه یک دونات کنیم. برای یک توپولوژیست تعداد سوراخ‌ها مهمه، نه شکل ظاهری جسم. یه مثال معروف دیگه از توپولوژی نوار موبیوسه. اگر یه نوار کاغذی رو یه نیم پیچ بدی و دو سرش رو به هم بچسبونی، شکلی به دست میاد که فقط یک رو و یک بعد داره. اگر روی اون شروع کنی به کشیدن یه خط بدون برداشتن قلم، دوباره به نقطه شروع برمیگردی و متوجه میشی که تمام سطحش رو پیمودی. تا اینجا در مورد شکل‌ها و فضاها صحبت کردیم، اما حالا یه سوال جدید مطرح میشه. چطور میتونیم اندازه یا مقدار بخش‌های مختلف یک فضا رو مشخص کنیم؟ و این سوال ما رو میبره به نظریه اندازه. نظریه اندازه شاخه از ریاضیاته که راهی دقیق برای اندازه‌گیری فضاها و مجموعه‌ها فراهم میکنه. در نگاه اول اندازه‌گیری ساده به نظر میرسه. طول یک خط، مساحت یک شکل، حجم یک شکل، اما وقتی با شکل‌های پیچیده، مجموعه‌های نامتناهی یا فضاهای عجیب ریاضی روبرو میشیم، تعریف اندازه دیگه اونقدر هم ساده نیست. نظریه اندازه کارش اینه که چارچوبی ایجاد کنه که بشه برای این جور مجموعه ها هم مفاهیمی مثل طول و مساحت و حجم تعریف کرد. پس نظریه اندازه به ما کمک میکنه فضاها رو اندازه بگیریم. اما حالا اگر فضاها خمیده باشن چی؟ اینجاست که هندسه دیفرانسیل وارد ماجرا میشه. هندسه دیفرانسیل شاخه از ریاضیاته که روی شکل‌ها و فضاهای خمیده مطالعه میکنه. در هندسه معمولی که در مدرسه میخونیم بیشتر با صفحه‌های صاف سر و کار داریم. اما دنیای واقعی پر از سطوح خمیده است، از سطح زمین گرفته تا سیارات، کهکشان‌ها و حتی خود فضا زمان. ما توی مدرسه یاد گرفتیم مجموعه زوایای داخلی مثلث 180 درجه است. اما این فقط روی یک سطح صاف درسته. اگر روی سطح کره زمین یک مثلث بزرگ رسم کنیم، مجموعه زوایای داخلی اون میتونه بیشتر از 180 درجه باشه. مثلا فرض کن از قطب شمال به استوا بریم و بعد 90 درجه به سمت غرب بچرخیم
و روی استوا حرکت کنیم و دوباره 90 درجه بچرخیم و به قطب شمال برگردیم. اینجا یه مثلثی تشکیل میشه که مجموع زوایاش 270 درجه است. هندسه دیفرانسیل یکی از پایه‌های اصلی نظریه نسبیت عام اینشتینه. نظریه‌ای که توضیح میده گرانش در واقع ناشی از خمیدگی فضا زمانه. خب تا اینجا درباره اعداد، ساختارها و فضاها صحبت کردیم. اما بسیاری از پدیده‌های مهم جهان ثابت نیستن. اونا حرکت میکنن، رشد میکنن و تغییر میکنن. برای مطالعه این تغییرات وارد بخش بعدی ریاضیات یعنی تغییرات میشیم. حسابان شاخه از ریاضیاته که به مطالعه تغییرات و انباشتگی میپردازه. 2 سوال اساسی در حسابان وجود داره. یک این که یک کمیت با چه سرعتی در حال تغییره. 2 این که اگر این تغییرات رو جمع کنیم در نهایت چه مقداری به دست میاد. برای پاسخ به سوال اول از مشتق استفاده می کنیم و برای سوال دوم از انتگرال. مشتق به ما میگه که یک کمیت با چه سرعتی در حال تغییره و انتگرال کمک میکنه این تغییرات رو در طول زمان جمع کنیم و مقدار کلش رو به دست بیاریم. مثلا اگر بخوایم بدونیم یک موشک در هر لحظه چقدر سرعت میگیره به مشتق نیاز داریم و اگر بخوایم بدونیم در مجموع چقدر مسیر طی کرده به انتگرال نیاز داریم. پس حسابان به ما کمک میکنه تغییرات یک کمیت رو بررسی کنیم. اما خیلی از پدیده‌های دنیای واقعی فقط یک عدد نیستن. اونا جهت هم دارن. برای همین وارد حساب برداری میشیم. حساب برداری در واقع نسخه پیشرفته تر حسابانه. به جای کار کردن با عددهای معمولی با بردارها سر و کار داریم. بردارها فقط اندازه ندارن، جهت هم دارن. مثل سرعت باد، جریان آب رودخونه، میدان مغناطیسی، میدان گرانشی زمین. حساب برداری یکی از پایه‌های اصلی فیزیک، الکترومغناطیس، مکانیک سیالات و حتی معادلات ماکسولن. پس حساب برداری به ما کمک میکنه تغییرات رو در فضا بررسی کنیم. اما خیلی از سیستم‌های واقعی فقط در یک لحظه مهم نیستن. اونا در طول زمان تکامل پیدا میکنن. اینجاست که وارد دنیای سیستم‌های دینامیکی میشیم. سیستم‌های دینامیکی به مطالعه سیستم‌هایی میپردازه که با گذشت زمان تغییر میکنن. سوال اصلی این شاخه اینه: اگر وضعیت فعلی یک سیستم رو بدونیم، در آینده چه اتفاقی براش میفته؟ خیلی چیزهای اطراف ما سیستمشون دینامیکیه. مثل حرکت سیارات به دور خورشید، تغییرات آب و هوا، رشد جمعیت، نوسانات بازارهای مالی، اکوسیستم شکارچی و شکار. مثلا میخوایم جمعیت خرگوش‌ها و روباهای یک منطقه رو بررسی کنیم. زیاد شدن خرگوش‌ها باعث افزایش روباها میشن. افزایش روباها تعداد خرگوش‌ها رو کم میکنه و این چرخه دائما ادامه پیدا میکنه. بررسی چنین رفتارهایی یکی از موضوعات سیستم‌های دینامیکیه. بعضی از سیستم‌های دینامیکی رفتار منظمی دارن و میشه باهاشون آینده رو پیش بینی کرد. اما یه سری دیگه از قوانین کاملا متفاوت و مشخصی پیروی میکنن. رفتاری به شدت غیر قابل پیش بینی. اینجاست که وارد نظریه آشوب میشیم. نظریه آشوب به مطالعه سیستم‌هایی میپردازه که به شرایط اولیه بسیار حساسن. یعنی یه تغییر بسیار کوچیک در نقطه شروع میتونه در طول زمان به نتایجی کاملا متفاوت منجر بشه. یکی از معروفترین ایده نظریه آشوب اثر پروانه‌ایه.
ایده‌ای که میگه بال زدن یک پروانه در یک نقطه از جهان در نهایت میتونه مسیر یک طوفان رو در یک نقطه دیگه تغییر بده. البته بگم این جمله بیشتر یه استعاره است، اما مفهوم اصلی رو نشون میده. نکته جالب در سیستم‌های آشوبناک اینه که تصادفی نیستن. برعکس، کاملاً طبق یک قانون مشخص عمل میکنن. مشکلشون هم اینه که کوچکترین خطا در اندازه‌گیری شرایط اولیه به مرور بزرگ و بزرگتر میشه و پیشبینی بلند مدتشون رو تقریباً غیر ممکن میکنه. تا اینجا درباره تغییرات، حرکت و سیستم‌های پیچیده صحبت کردیم. حالا به آخرین ایستگاه بخش تغییرات میرسیم، جایی که حسابان با یکی از عجیبترین انواع عددها یعنی اعداد مختلط ترکیب میشه. آنالیز مختلط. آنالیز مختلط شاخه از ریاضیاته که رفتار توابعی رو بررسی میکنه که ورودی یا خروجی اونا اعداد مختلطه. توی نقشه یادته در قسمت دستگاه‌های عددی اسم اعداد مختلط رو آوردم؟ همون عددهایی که شامل A به اضافه B I هستن. در اونها I به توان 2 برابر منفی 1. اما نکته عجیبش اینجاست. وقتی حسابان رو روی اعداد مختلط انجام میدی، اتفاقات فوق‌العاده‌ای رخ میده. خیلی از مسائلی که در اعداد حقیقی بسیار سختن، در دنیای اعداد مختلط ساختار منظم و زیبایی پیدا میکنن. آنالیز مختلط در بسیاری از حوزه‌ها کاربرد داره. فیزیک، مهندسی برق، مکانیک سیالات، نظریه اعداد و نظریه کوانتوم. خب تا اینجا با شاخه‌های از ریاضیات آشنا شدیم که بیشتر به دنبال کشف الگوها و ساختارهای نو در ریاضیات بودن. اما حالا می‌خوایم ببینیم این ابزارها چگونه برای حل مسئله واقعی جهان به کار گرفته میشن. اینجاست که وارد قلمرو ریاضیات کاربردی میشیم و اولین ایستگاهمون فیزیکه. فیزیک علمیه که تلاش میکنه قوانین حاکم بر جهان رو کشف کنه. از حرکت سیارات و سقوط اجسام گرفته تا نور و الکتریسیته و حتی رفتار ذرات زیر اتمی. اما زبان اصلی فیزیک ریاضیاته. برای همین تقریباً تمام شاخه‌های ریاضی که تا الان در نقشمون دیدیم به نوعی در فیزیک استفاده میشن. فیزیکدانا ابتدا یک پدیده رو مشاهده میکنن و بعد سعی میکنن اونو با معادلات ریاضی توصیف کنن. مثلا وقتی نیوتن حرکت سیارات و سقوط سیب رو مطالعه میکرد، مجبور شد ابزار جدیدی بسازه که امروزه اونو با حسابان میشناسیم. یعنی یکی از مهمترین شاخه‌های ریاضیات در اصل برای حل یک مسئله فیزیکی به وجود اومد. پس فیزیک نشون میده که ریاضیات میتونه قوانین جهان رو توصیف کنه. اما کاربرد ریاضیات به فیزیک محدود نمیشه. خیلی زود این ابزار قدرتمند وارد شیمی و زیست شناسی هم شد. شیمی و زیست ریاضیاتی. این دو شاخه از ریاضیات برای مدل سازی و درک پدیده‌های شیمیایی و زیستی استفاده میشن. ایده اصلیشون هم اینه که به جای اینکه یک پدیده رو فقط مشاهده کنیم، سعی کنیم اونو با معادلات و مدل‌های ریاضی توصیف کنیم. در شیمی ریاضیاتی از ریاضیات برای مطالعه رفتار مولکول‌ها، واکنش‌های شیمیایی و ساختار مواد استفاده میشه. مثل سرعت انجام یک واکنش یا ساختار کریستال‌ها و خیلی چیزای دیگه. زیست ریاضیاتی هم از ریاضیات برای مطالعه سیستم‌های زنده استفاده میکنه. مثل رشد جمعیت، شبکه‌های عصبی مغز ما، گسترش بیماری‌ها و چیزای دیگه. اگر فیزیک و شیمی و زیست شناسی بیشتر به دنبال فهمیدن جهان هستن، مهندسی از این دانش برای ساختن و طراحی کردن استفاده میکنه. اینجاست که ریاضیات از دنیای نظریه وارد دنیای فناوری میشه.
مهندسی یکی از بزرگترین حوزه‌های کاربرد ریاضیاته. هر زمان قرار چیزی طراحی، تحلیل یا ساخته بشه، رد پای ریاضیات دیده میشه. از یه پل کوچیک گرفته تا ساخت یه هواپیمای مسافربری، همه بر پایه مدل‌های ریاضی ساخته میشن. مهندسا قبل از اینکه بخوان چیزی رو بسازن، ابتدا اونو در قالب ریاضیات توصیف میکنن. مثل اینکه یه ساختمون باید چه مقدار وزن رو تحمل کنه، یک ماهواره چه مسیری رو طی میکنه و خیلی چیزای دیگه. در مهندسی تقریباً همه شاخه‌هایی که تا الان دیدیم استفاده میشه. هندسه، حسابان، معادلات دیفرانسیل، جبر خطی و غیره. مثلا مهندسا قبل از اینکه یک هواپیمای جدید رو بسازن، هزاران بار در مدل‌های ریاضی و شبیه سازی‌های کامپیوتری آزمایشش میکنن. در واقع یه چیزی مثل هواپیما اول در دنیای ریاضیات پرواز میکنه و بعد در دنیای واقعی. ولی بعضی از سیستم‌ها فقط نباید ساخته بشن، بلکه باید دائما کنترل بشن. یک هواپیما باید در مسیر درست بمونه، یک موشک باید به هدف برسه و شبکه برق باید پایدار کار کنه. اینجاست که نظریه کنترل وارد ماجرا میشه. نظریه کنترل شاخه از ریاضیات و مهندسیه که بررسی میکنه چگونه میشه رفتار یک سیستم رو به سمت نتیجه دلخواه هدایت کرد. به زبان ساده هدف این شاخه پاسخ دادن به این سواله که چجوری یک سیستم رو در وضعیت مطلوب نگه داریم. مثلا ترموستات موتور ماشین یکی از نمونه‌های ساده نظریه کنترله. این قطعه دائما دمای موتور رو بررسی میکنه و با تنظیم جریان مایع خنک کننده موتور رو در دمای مناسب نگه میداره. گاهی معادلاتی که برای توصیف یک پدیده داریم اونقدر پیچیدن که حل دقیق اونا عملا ممکن نیست. در این مواقع به جای جواب دقیق سراغ جوابهای تقریبی میریم و اینجاست که آنالیز عددی وارد ماجرا میشه. آنالیز عددی شاخه‌ای از ریاضیاته که به پیدا کردن جوابهای تقریبی برای مسائل بسیار پیچیده میپردازه. در بسیاری از مسائل علمی و مهندسی جواب دقیق وجود داره، اما محاسبهشون انقدر دشواره که حتی قوی ترین کامپیوترها هم از عهده‌اش بر نمیان. برای همین ریاضیدانا از روش‌هایی استفاده می‌کنند که جواب رو مرحله به مرحله تقریب میزنه. مثلا فرض کنید یه دایره رو داخل یه مربع رسم کنیم. هزاران دارت به صورت تصادفی به اون پرتاب کنیم. اگر نسبت تعداد دارت‌های داخل دایره رو به کل دارت‌ها حساب کنیم، میتونیم مقدار عدد پی رو تقریب بزنیم. پس آنالیز عددی به ما کمک میکنه مسائل پیچیده رو تقریب بزنیم، اما حل بعضی از مسائل اصلاً محاسبه ندارن، بلکه برای حلشون باید در مورد تصمیم گیری ها صحبت بشه. وقتی چند نفر یا چند تا گروه با اهداف مختلف درگیر یک موقعیت یکسان باشن، بهترین تصمیم چیه؟ اینجاست که نظریه بازی ها وارد ماجرا میشه. نظریه بازی ها شاخه از ریاضیاته که به مطالعه تصمیم گیری در شرایطی میپردازه که نتیجه کار فقط به انتخاب شما بستگی نداره، بلکه به انتخاب دیگران هم وابسته است. در اینجا بازی لزوماً به معنای سرگرمی نیست. هر موقعیتی که در اون چند نفر تصمیم بگیرن و تصمیم هر کدوم روی نتیجه دیگری اثر بذاره یه بازی محسوب میشه. سوال اصلی نظریه بازی ها اینه که اگر افراد منطقی باشن، بهترین استراتژی برای هر کدوم چیه؟ یکی از معروفترین مثالهای نظریه بازی ها معمای زندانیه. دو متهم جدا از هم بازجویی میشن و هر کدوم باید تصمیم بگیره سکوت کنه یا علیه دیگری شهادت بده.
جالب اینجاست که تصمیم منطقی برای هر فرد لزوماً بهترین نتیجه رو برای هر دو نفر ایجاد نمی‌کنه. نظریه بازی‌ها رو حتی در مذاکرات بین کشورها هم میشه دید، چیزی که ما این روزا خیلی درگیرشیم. پس نظریه بازی‌ها به تصمیم گیری در شرایط مختلف میپردازه. اما در دنیای واقعی همیشه نمیشه نتیجه یک رویداد رو با قطعیت پیش بینی کرد. برای مطالعه این عدم قطعیت وارد دنیای احتمال و آمار میشیم. احتمال شاخه از ریاضیاته که به مطالعه رویدادهای تصادفی میپردازه. سوال اصلی احتمال اینه: چقدر احتمال داره یه اتفاق رخ بده؟ احتمال به ما کمک میکنه در شرایطی که از نتیجه مطمئن نیستیم میزان شانس وقوع رویدادهای مختلف رو اندازه‌گیری کنیم. آمار: اگر احتمال درباره پیشبینی رویدادها باشه، آمار درباره فهمیدن الگوها از داده هاست. آمار به ما کمک میکنه از بین حجم زیادی از اطلاعات نتیجه گیری کنیم. سوال اصلی آمار اینه: داده ها چه چیزی رو به ما میگن؟ پس میتونیم بگیم احتمال از مدل به داده میرسه، اما آمار از داده به مدل. یا حتی ساده ترش این میشه: احتمال درباره پیشبینی آینده است، اما آمار درباره فهمیدن گذشته و حال از روی داده هاست. پس در کل احتمال و آمار به ما کمک میکنن با عدم قطعیت سر و کار داشته باشیم. اما یکی از جاهایی که عدم قطعیت اهمیت زیادی داره دنیای پول، سرمایه گذاری و بازارهای مالیه. اینجاست که ریاضیات مالی وارد ماجرا میشه. ریاضیات مالی شاخه از ریاضیاته که از ابزارهایی مثل احتمال، آمار و مدل سازی برای تحلیل بازارهای مالی و تصمیم گیری های اقتصادی استفاده میکنه. هدف اصلی این شاخه پاسخ دادن به سوالاتی از این جنسه: ارزش واقعی یک دارایی چقدره؟ ریسک یک سرمایه گذاری چقدره؟ چجوری میشه ریسک رو کاهش داد؟ قیمت یک معامله چجوری محاسبه میشه؟ بازارهای مالی پر از عدم قطعیتن. برای همین ریاضیات مالی ترکیبی از آمار، احتمال، بهینه‌سازی و معادلات دیفرانسیله. مثلا میخوای ببینی بین دو سرمایه گذاری کدوم رو انتخاب کنی؟ یکی سودش بیشتره اما ریسک بالایی داره، اون یکی برعکس. اینجا ریاضیات مالیه که تلاش میکنه تعادلی بین سود و ریسک پیدا کنه و به تصمیم گیری کمک میکنه. پس بازارهای مالی به ما کمک میکنه بین گزینه‌های مختلف تصمیم گیری کنیم. اما این ایده فقط به بازارهای مالی محدود نمیشه. در خیلی از مسائل علمی و مهندسی هدف پیدا کردن بهترین راه حل ممکنه. اینجاست که وارد دنیای بهینه‌سازی میشیم. بهینه‌سازی شاخه از ریاضیاته که به دنبال پیدا کردن بهترین جواب ممکن در بین تعداد زیادی گزینه است. سوال اصلیش هم اینه که با توجه به محدودیت‌هایی که داریم بهترین انتخاب چیه؟ بهینه‌سازی تلاش میکنه بهترین جواب رو پیدا کنه. کمترین هزینه، بیشترین سود، کوتاه‌ترین مسیر، سریع‌ترین زمان و کمترین مصرف انرژی. ما برای حل بسیاری از مسائل پیچیده بهینه‌سازی و سایر مسائل ریاضی به ماشین‌هایی نیاز داریم که بتونن میلیاردها محاسبه رو در مدت کوتاهی انجام بدن. و این ما رو به یکی از عمیق‌ترین نقاط تلاقی ریاضیات و فناوری میرسونه، یعنی علوم کامپیوتر. علوم کامپیوتر شاخه از ریاضیاته که به مطالعه محاسبات، الگوریتم‌ها و پردازش اطلاعات میپردازه. جالب اینجاست که بسیاری از ایده‌های بنیادی علوم کامپیوتر قبل از ساخته شدن کامپیوترهای مدرن توسط ریاضیدانان مطرح شده بود.
سوالهای اصلی علوم کامپیوتر از این جنسه. چجوری یه مسئله رو به مجموعه از دستورالعمل‌ها تبدیل کنیم؟ آیا یک مسئله اصلاً قابل حله؟ اگر قابل حله چقدر زمان و حافظه نیاز داره؟ مثلا وقتی در گوگل چیزی رو سرچ میکنین در کسری از ثانیه میان میلیاردها صفحه وب جستجو انجام میشه. طراحی الگوریتم هایی که چنین کاری رو ممکن میکنن یکی از موضوعات اصلی علوم کامپیوتره. پس علوم کامپیوتر به ما یاد میده که به کامپیوترها دستور بدیم چه کاری رو انجام بدن. اما آیا میشه سیستمی ساخت که به جای دریافت تمام دستورالعمل‌ها خودش از داده‌ها یاد بگیره؟ این سوال ما رو به یادگیری ماشین یا اسم بیشتر شناخته شدهش ماشین لرنینگ میبره. ماشین لرنینگ شاخه از علوم کامپیوتر و ریاضیاته که به ساختن سیستم‌هایی میپردازه که بتونه از داده‌ها الگوها رو یاد بگیره و بر اساس اونا تصمیم گیری یا پیش بینی کنه. یعنی به جای اینکه تمام قوانین رو به کامپیوتر بگیم، مقدار زیادی داده در اختیارش قرار بدیم تا خودش الگوها رو کشف کنه. مثل تشخیص چهره از عکس، تشخیص ایمیل های اسپم، ترجمه خودکار، مدل های زبانی مثل چت جی پی تی. همگی اینا بر پایه ماشین لرنینگ ساخته شدن. مثلا اگر بخوایم به کامپیوتر یاد بدیم که چجوری چهره یک گربه رو تشخیص بده، لازم نیست تمام ویژگی‌های گربه رو براش تعریف کنیم. کافیه هزاران تصویر از گربه و غیر گربه رو بهش نشون بدیم تا خودش الگوها رو یاد بگیره. پشت صحنه ماشین لرنینگ مقدار زیادی ریاضیات وجود داره. جبر خطی، آمار احتمال، بهینه‌سازی، سیستم‌های دینامیکی و خیلی چیزای دیگه. هرچی اطلاعات بیشتری به صورت دیجیتال ذخیره و منتقل میشن، محافظت از اونام اهمیت پیدا میکنه. اینجاست که یکی از جالبترین کاربردهای ریاضیات وارد ماجرا میشه، یعنی رمزنگاری. رمزنگاری یه شاخه از ریاضیات و علوم کامپیوتره که به محافظت از اطلاعات میپردازه. هدف اصلیش هم اینه که اطلاعات رو فقط توسط افراد مجاز قابل خوندن کنه. فرض کن میخوای پیامی رو ارسال کنی اما نمیخوای افراد دیگه بتونن اونو بخونن. رمزنگاری راهی پیدا میکنه که پیام به شکلی تبدیل بشه که برای دیگران بی‌معنی باشه. اما گیرنده اصلی بتونه اونو دوباره به حالت اولیه برگردونه. مثلا هر بار که وارد حساب بانکیتون میشید، خرید اینترنتی انجام میدین یا در یه پیام رسان پیام میفرستید، در پشت صحنه الگوریتم‌های رمزنگاری در حال محافظت از اطلاعات شما هستن. جالب اینجاست که بسیاری از ایده‌های رمزنگاری از شاخه‌های از ریاضیات میان که زمانی کاملاً انتزاعی و بی استفاده به نظر میرسیدن. مثل نظریه اعداد، جبر، ترکیبیات که قبلا هم در نقشه دیدیمشون. پس میتونیم بگیم که گاهی ریاضیات محض امروز فناوری فرداست. Foundation of Mathematics، بنیانهای ریاضیات. تا اینجا از اعداد و ساختارها گرفته تا هوش مصنوعی و رمزنگاری رو دیدیم. اما یه سوال عمیق‌تر باقی میمونه، این که خود ریاضیات بر چه پایه‌ای بنا شده؟ این سوال ما رو به آخرین بخش نقشه میرسونه، یعنی بنیانهای ریاضیات. بخشی که از همه قسمت‌های قبلی فلسفی‌تر و عمیق‌تره. منطق ریاضی. منطق ریاضی شاخه از ریاضیاته که به مطالعه استدلال و اثبات میپردازه. در واقع این شاخه بررسی میکنه که چجوری از یک سری فرض اولیه به نتیجه درست برسیم. منطق ریاضی به سوالهای از این جنس میپردازه. یک گزاره چه زمانی درست یا نادرسته؟ یک استدلال معتبر چه ویژگی هایی داره؟ چجوری میشه ثابت کرد که یک نتیجه از فرضها به دست میاد؟
به بیان دیگه منطق ریاضی قوانین فکر کردن و استدلال کردن رو به زبان ریاضی بیان میکنه. مثلا اگر بگیم همه انسان‌ها فانی هستند و سقراط یک انسان است، اون وقت میتونیم نتیجه بگیریم که سقراط فانی است. اینجا منطق ریاضی بررسی میکنه که چرا این نتیجه گیری معتبره. پس منطق ریاضی به ما کمک میکنه درست استدلال کنیم. اما برای ساختن ریاضیات فقط به قوانین استدلال نیاز نداریم. باید بدونیم اصلاً اشیایی که در موردشون صحبت میکنیم چی هستن. اینجاست که نظریه مجموعه ها وارد ماجرا میشه. نظریه مجموعه ها، 3 تئوری. نظریه مجموعه ها شاخه‌ای از ریاضیاته که به مطالعه مجموعه ها میپردازه. یعنی دسته هایی از اشیا که اونا رو در کنار هم قرار میدیم. مثل مجموعه اعداد طبیعی، مجموعه دانش آموزان یک کلاس، مجموعه سیاره های منظومه شمسی. در نگاه اول ممکنه ایده ساده‌ای به نظر برسه، اما نکتهش اینجاست که تقریباً تمام ریاضیات رو میشه با استفاده از مجموعه ها ساخت. برای همینه که نظریه مجموعه ها یکی از پایه‌های اصلی ریاضیات مدرنه. نظریه مجموعه ها بیشتر روی خود اشیا تمرکز داره، اما بعضی از ریاضیدانان متوجه شدند که گاهی رابطه بین اشیا از خود اشیا مهمترن. این ایده ما رو به نظریه رده ها، رسته ها یا کاتگوری تئوری میرسونه. اگر بیشتر شاخه‌های ریاضی از ما بپرسن این شی چیست، نظریه رده ها میپرسه این شی چه ارتباطی با بقیه اشیا داره. یعنی اگر نظریه مجموعه ها رو زبان اشیا بدونیم، نظریه رده ها بیشتر زبان ارتباطاته. ما در بسیاری از شاخه‌های ریاضیات با ساختارهای مختلفی روبرو میشیم. مجموعه ها، گروه ها، فضاهای هندسی، بردارها. حالا نظریه رده ها سعی میکنه الگوهای مشترک بین همه این شاخه ها رو پیدا کنه. مثلا فرض کن به جای مطالعه شهرها فقط جاده ها و اتصالاتشون رو به هم بررسی کنیم. نظریه رده ها هم تا حدی چنین نگاهی داره. اینم بگم که نظریه رده ها یکی از انتزاعی ترین بخش های ریاضیاته. ریاضیدانا مدت‌ها امیدوار بودن بتونن کل ریاضیات رو بر پایه مجموعه‌ای از قوانین بنیادی بنا کنن و سپس همه حقیقت‌های ریاضی رو از اونا استخراج کنن. اما در قرن 20 کورت گودل نتیجه‌ای به دست آورد که این رویا رو برای همیشه تغییر داد. قضایای ناتمامیت گودل. قضایای ناتمامیت گودل یکی از مشهورترین و عمیق‌ترین نتایج تاریخ ریاضیاته. گودل نشون داد که در هر دستگاه ریاضی که به اندازه کافی قدرتمند باشه، محدودیت‌های اجتناب ناپذیری وجود داره. به زبون ساده تر، اون نشون داد همیشه گزاره‌هایی وجود دارند که درست هستند، اما نمیتونیم اونا رو با استفاده از قوانین اون دستگاه ثابتشون کنیم. به بیان دیگه، هر سیستم ریاضی قدرتمند یا باید ناتمام باشه یا اگر بخواد کامل باشه با مشکل‌های دیگه روبرو میشه. مثلا تصور کن یک کتابی داشته باشی که قراره جواب تمام سوالهای ریاضی رو تو خودش داشته باشه. گودل نشون داد که چنین کتابی هرگز نمیتونه کامل باشه. چون همیشه سوالهایی وجود خواهند داشت که پاسخ اونا درون همون کتابم قابل اثبات نیستن. نکته اینجاست که ناتمامیت گودل به این معنا نیست که ریاضیات اشتباهه، بلکه نشون میده هر چقدر هم قوانین ریاضی رو گسترش بدیم، باز هم حقیقت‌هایی وجود دارن که فراتر از اون قوانین قرار بگیرن. پس قضایای گودل نشون میده که محدودیت‌هایی از اون چه میشه اثبات کرد وجود داره. اما حالا سوال دیگه ای مطرح میشه. حتی اگر یک مسئله جواب داشته باشه، آیا اصلا میشه اونو محاسبه کرد؟ این ما رو به نظریه محاسبات میرسونه.
نظریه محاسبات شاخه‌ای از ریاضیات و علوم کامپیوتره که بررسی میکنه چه مسائلی قابل حل هستند و چه مسائلی قابل حل نیستند و اگر قابل حلن به چه مقدار زمان و حافظه نیاز داریم. وقتی با یه مسئله روبرو میشیم فقط دونستن جواب کافی نیست. باید بدونیم که آیا اصولاً روشی وجود داره که یک کامپیوتر بتونه جوابش رو پیدا کنه یا نه. این شاخه در واقع مرز توانایی کامپیوترها رو مشخص میکنه و دقیق به بررسی همین محدودیت‌های بنیادی میپردازه. پس نظریه محاسبات به ما میگه که چه مسائلی قابل حلند و چه مسائلی نیستند. اما حتی اگر یک مسئله قابل حلم باشه هنوز یه سوال مهم باقی میمونه. اونم اینه که حل اون چقدر سخته و این سوال ما رو به نظریه پیچیدگی میرسونه. نظریه پیچیدگی شاخه‌ای از ریاضیات و علوم کامپیوتره که میزان دشواری مسائل رو بررسی میکنه. در اینجا سوال اصلی این نیست که آیا این مسئله قابل حله یا نه، بلکه اینه که برای حلش به چقدر زمان و حافظه نیاز داریم. بعضی از مسائل رو میشه خیلی سریع حل کرد، مثل پیدا کردن بزرگترین عدد در یک لیست. اما بعضی از مسائل با بزرگتر شدن ورودی به شدت سخت‌تر میشن و زمان مورد نیاز برای حلشون به طرز انفجاری رشد میکنه. مثلا یکی از مشهورترین مسائل حل نشده ریاضیات مسئله P در برابر NP. این مسئله میپرسه که اگر بتونیم جواب یک مسئله رو سریع بررسی کنیم، آیا میتونیم اونو سریع هم پیدا کنیم؟ و هنوز هیچ کس پاسخ این سوال رو نمیدونه. چرا این پایان نقشمونه؟ حالا چرا نظریه پیچیدگی پایان نقشه است؟ نظریه پیچیدگی در واقع ما رو به مرزهای دانش میرسونه. اگر در ابتدا نقشه رو از شمارش ساده شروع کردیم، حالا به جایی رسیدیم که درباره محدودیت‌های بنیادی محاسبه، استدلال و حتی خود ریاضیات سوال می‌کنیم و این ما رو به انتهای نقشه ریاضیات میرسونه. سفری که از یک شمارش ساده شروع شد، از اعداد و ساختارها و فضاها و تغییرات گذشت، وارد دنیای کاربردهای واقعی شد و در نهایت به عمیق‌ترین پرسش‌ها درباره ماهیت خود ریاضیات رسوند. واضحه که در این بازه زمانی فقط تونستیم تا حد مشخصی وارد جزئیات بشیم. امیدوارم که این نقشه رو دوست داشته باشین و به من بگین که کدوم قسمت از این نقشه برای شما جذاب تره. Je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre, pour plaisir, ils ont les combats.